سلام رفقا، امیدوارم حالتون صد باشه. من پوریان و خوش اومدید به این جلسه از سری ویدیو مفاهیم پایه‌ای برق. توی جلسه قبل درباره اتم، ذرات زیراتمی و مفهوم الکتریسیته صحبت کردیم. گفتیم که الکتریسیته تبادل الکترون بین اتم هاست. توی این جلسه میخوایم بیشتر در مورد این مبادله صحبت کنیم و ببینیم که اتم‌های مختلف چه رفتارهایی نسبت به این دادن و گرفتن الکترون از خودشون نشون میدن. قبل از اینکه بریم تو دل داستان، بیاین اول برای خودمون این دید رو داشته باشیم نسبت به محیط اطرافمون. اونم این که هر چیزی که تو این جهان وجود داره، همگی سعی میکنن که انرژی اضافهشون رو از دست بدن و سعی میکنن که خنثی بشن و خنثی هم باقی بمونه. مثلا یه فنر ایدالی رو در نظر بگیرید. اگه فشردهش کنیم اون فنر رو، به محض اینکه رهاش کنیم برمیگرده به حالت اول خودش. برعکس اگه بکشیمش، بازم بعد از رها کردنش برمیگرده به همون حالت اولیه خودش. یا اگه جسمی رو رها کنیم، تا زمانی که اون جسم تحت تاثیر نیروی جاذبه زمینه، به محض رها کردنش به سمت مرکز زمین حرکت میکنه. فرقی نمیکنه از چه ارتفاعی، از چه نقطه‌ای اون رو رها کنیم. به محض اینکه مقاومت سر راه خودش نبینه، به صورت خود به خودی به سمت مرکز زمین حرکت میکنه. دقیقاً الکترون‌ها هم همچین داستانی دارن. الکترون‌ها دوست دارن که خنثی بشن. قبلا اشاره کردیم که پروتون هایی که تو مرکز اتمن بار مثبت دارن و نیروی جاذبه وارد میکنن به الکترون های اتم. پس الکترون ها به سمت مرکز اتم حرکت میکنن. توی جلسه قبل گفتیم که الکترون ها روی لایه هایی قرار دارن. این لایه ها سطوح مختلف انرژی هستند و لایه هایی که داخلی ترن، لایه های نزدیکتر به مرکز اتم، سطح انرژی کمتری دارن. پس الکترون هایی که به سمت مرکز اتم حرکت میکنن دارن به سمت لایه‌های با سطح انرژی کمتر میرن. اما میشه با دادن یک انرژی از بیرون این الکترون‌ها رو به سطح‌های بالاتر برد، به لایه‌های بیرونی‌تر برد. اما به محض اینکه این نیرو از روش برداشته بشه، اون الکترون دوباره حرکت میکنه و به صورت خود به خودی به لایه‌های پایین‌تر میاد و اون انرژی اضافه رو به صورت نور آزاد میکنه و اتم از داخل از الکترون پر میشه. اما میدونیم که تو حالت عادی اتم به تعداد پروتون همونقدر هم الکترون داریم و لایه ها از الکترون پر شدن و هیچ کدوم از این چیزایی که تا اینجا گفتیم به الکتریسیته مربوط نمیشه. الکتریسیته یعنی جدا کردن الکترون از اتم، یعنی الکترون از اتم خارج بشه، یعنی الکترون بیاد به بیرونی ترین لایه برسه و از اون هم بیاد بیرون. این بیرونی ترین لایه که دورترین لایه از مرکز اتمه و کمترین جاذبه رو از مرکز اتم دریافت میکنه، اونقدر برای ما اهمیت داره که بهش اسم لایه ظرفیت رو داده. لایه ظرفیت همون لایه‌ایه که ما بهش انرژی میدیم و الکترون روش رو میکنیم و تبدیلش میکنیم به الکترون آزاد و از اینجا به بعد تمام کار ما با همون لایه ظرفیت. مثلا بیایم یه اتم رو با هم در نظر بگیریم. این مرکز اتم، این اتم ما مثلا 3 تا لایه داره. این لایه بیرونی لایه ظرفیتشه. لایه‌های داخلی از الکترون پر شدن. مثلا لایه اول به تعداد خودش 2 تا، لایه دوم 8 تا الکترون داره. لایه ظرفیت این اتم برای مثال 6 تا الکترون داشته باشه. یه اتم دیگه هم در نظر میگیریم کنار این اتم که این اتم 4 تا لایه داره. لایه اول، دوم، سوم و لایه ظرفیتش که باز هم مثل اتم دیگه لایه‌های پایین‌تر از الکترون پر شدن و به تعداد مشخص همون لایه روشون الکترون قرار گرفته. اما روی لایه ظرفیت این اتم یه دونه الکترون قرار داره. اینجا می‌خوایم بررسی کنیم ببینیم تعداد الکترون روی لایه ظرفیت اتم‌ها چه تأثیری روی اون انرژی مورد نیاز داره که باید به لایه ظرفیت بدیم تا اون الکترون رو آزاد کنیم. برای مثال اگه ما 6 واحد انرژی بدیم، مثلا 6 واحد انرژی به جفت این اتم‌ها بدیم، اینجا بین 6 تا الکترونش تقسیم میشه. اگه این انرژی به لایه ظرفیتش داده بشه، به هر الکترون یه واحد انرژی میرسه، به هر کدوم از اینا یه واحد انرژی میرسه. اما اگه همین 6 واحد انرژی رو به اتم مس بدیم، چون یه دونه الکترون روی لایه ظرفیتش داره، کل 6 واحد انرژی به همین تک دونه الکترونی که روی لایه ظرفیتش هست میرسه.
و اینجا احتمال آزاد شدن الکترون اون اتمی که یه دونه الکترون روی لایه ظرفیتشه بیشتره و خیلی راحت تره جدا کردن الکترون از این اتم تا اتمی که بخواد اون انرژی بین الکتروناش تقسیم بشه و سخت‌تر اون الکترون آزاد بشه. تا اینجا خلاصه حرف ما این شد که اتم‌های مختلف نیاز دارن به مقدار انرژی‌های متفاوتی برای اینکه الکترون لایه ظرفیت اونها آزاد بشه و این اتم‌ها رو به چند دسته تقسیم میکنه. قبل از اینکه بریم سراغ دسته‌های مختلف اتم، اگه این ویدیو براتون مفید بود ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. اگه مشکلی، نظری یا ایده‌ای بود حتما توی کامنت‌ها بگید، همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. تا اینجا متوجه شدیم که اتم‌های مختلف نیاز دارن به انرژی‌های متفاوتی برای اینکه الکترون از دست بدن. ما میایم این مقدار انرژی رو با یه لایه فرضی نشون میدیم، با یه فاصله از لایه ظرفیت به اسم لایه رسانه‌ای. لایه رسانه‌ای فاصلش از لایه ظرفیت اون مقدار انرژی رو به ما نشون میده. یعنی اینکه هرچی این دو تا لایه به هم نزدیکتر باشن، اگه به هم چسبیده باشن یا خیلی فاصله کمی داشته باشن، یعنی اینکه ما انرژی خیلی کمی نیاز داریم برای اینکه الکترون آزاد کنیم. برعکس هرچی این فاصله بیشتر بشه، از هم دور بشن، یعنی اینکه ما انرژی بیشتری باید به اون اتم بدیم تا الکترونش آزاد بشه. اما همینجا یه موضوعی رو مشخص کنیم. اگه الکترونی از روی لایه ظرفیت بره به سمت لایه رسانه‌ای، جاش خالی میشه و ما به این جای خالی میگیم حفره. وقتی اتم الکترون از دست داده، تبدیل شده به یون مثبت. اگه اصطلاحات براتون آشنا نیست حتما ویدیوی قبل رو ببینید. خب اتم که دوست نداره یون مثبت باشه، پس میاد بلا فاصله الکترونی اطراف خودش دید، اونو جذب میکنه و این حفره رو با الکترون پر میکنه تا دوباره اتم خنثی بشه. اما بریم دسته‌های مختلف اتم رو با هم ببینیم. دسته اول اتم‌ها اون اتم‌هایی هستند که لایه ظرفیت اینقدر فاصله کمی با لایه رسانش داره که بعضی اوقات این فاصله به نزدیک صفر میرسه، یعنی لایه رسانش میچسبه به لایه ظرفیت. این نشون میده که چقدر انرژی کمی نیازه تا اون الکترون آزاد بشه. اون اتمی که اینقدر فاصله دو تا لایه‌اش از هم کمه بهش میگیم اتم رسانا و به اون مواد میگیم مواد رسانا، مثل مس. به همین دلیله که برای انتقال برق از سیمای مسی استفاده میشه. اونقدر اون فاصله کمه که میتونیم بگیم این دوتا چسبیدن به هم و اتم مس به سادگی الکترون از دست میده. حتی به صورت خود به خودی هم اتفاق ممکنه بیفته و اون الکترون تبدیل بشه به الکترون آزاد. و همین دلیل بسیار مناسب اتم مس برای استفاده توی کابلای برق و سیمای برق. دسته دوم اتم‌هایی هستند که لایه رسانه‌ایشون یه خورده بالاتره، یک فاصله بیشتری نیازه که اتم اون الکترون لایه ظرفیتش برسه به لایه رسانه‌ای. اونقدر هم این انرژی زیاد نیست که بگیم خیلی سخت شده، نه، فقط دیگه به صورت خود به خودی این کار اتفاق نمیافته. اینجا یه کنترلی به ما میده که ما میتونیم با اون اتم‌ها کاری بکنیم که هر موقع بخوایم حالت رسانه‌ای بهشون دست بده با دادن انرژی خیلی کمی، هم میتونیم اون حالتی رو براشون فراهم کنیم که رسانه‌ای نداشته باشن یا نارسانا باشن. به خاطر همین کنترل پذیری خوبشون ما توی الکترونیک و زمینه‌های مختلف ازشون زیاد استفاده میکنیم، مثل سلسیوم، مثل ژرمانیوم. اما دسته سوم اتم‌ها اون اتم‌هایی هستند که مقدار انرژی خیلی بیشتری نیاز دارن برای اینکه الکترون از لایه ظرفیت برسه به لایه رسانه‌ای. اینجا انرژی اونقدر زیاده که تو اکثر اوقات این اتفاق نمیفته. به این مواد میگیم مواد نارسانا یا عایق. فقط اینجا همین رو روشن کنم که ما مواد نارسانا یا عایق مطلق نداریم. این عمل غیر ممکن نیست، فقط خیلی سخته. مواد مثل چوب و شیشه و پلاستیک اینا میتونیم بگیم تو مثلا برق خونه ما اینا عایقن، اما وقتی این انرژی بالاتر بره، مثلا برق نیروگاه‌ها یا کابل‌های انتقال، اونجا هم میتونه حتی چوب خشک تبدیل بشه به یک رسانا،
پس اینو یادتون باشه ما عایق مطلق نداریم، فقط این سطح انرژی خیلی زیاده که به اونا اسم نارسانا دادن. این سه تا دسته‌ای که معرفی کردیم یعنی رسانه‌ها، نیمه رسانه‌ها و نارسانا یا عایق، این سه تا دسته اصلی اتم ها هستن. البته دسته چهارمی هم داریم به اسم مواد ابررسانا که اونو توی ویدیوی دیگه کامل توضیح میدم. توی جلسه بعد میخوایم بریم انواع الکتریسیته رو با هم دیگه یاد بگیریم. اگه این ویدیو براتون مفید بود ممنون میشم ویدیو رو لایک کنید. اگه میخواید ویدیوهای بعدی رو از دست ندید کانال رو سابسکرایب کنید. دوستی آشنایی دارید که به این ویدیو نیاز دارن حتما ویدیو رو براشون بفرستید. اگه سوالی، مشکلی، نظری، انتقاد هر چی بود توی کامنت ها بگید، من همشون رو میخونم و بهشون جواب میدم. مرسی که این ویدیو رو دیدید. توی جلسه بعدی میبینمتون. فعلا.